ضحاک دل به حرف ابلیس سپرد و تبدیل شد به ضحاک ماردوش، پادشاهی که 1000 سال حکومت کرد و در دوران حکومتش هیچ کس جرأت نفس کشیدن نداشت تا اینکه فریدون با گرز گاف سر از راه رسید. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن، بشین و گوش کن به داستان این و فن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود دوم روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه. داستامینوفن پادکستیه که من داخل اون برای شما قصه میگم. اگر تمایل دارید به داستامینوفن کمکی بکنید، بزرگترین کمک شما به ما اشتراک گذاری این پادکست با سایر دوستانتونه و همینطور میتونید از طریق لینکی که در توضیحات هر قسمت هست به ما کمک مالی بکنید. امیدوارم که از شنیدن اپیزود دوم لذت ببرید. در قسمت قبل به اون جایی رسیدیم که جمشید به خودش غره شد و خودش رو جهان آفرین خواند و همین باعث خشم ایزد شد و فر کیانی رو از جمشید گرفت و جمشید پشیمان و سرخورده بود. اما دیگه دیر شده بود. ولی در سمت دیگه‌ای در سرزمین تازیان پادشاهی زندگی می‌کرد به نام مرداس. مردی بود نیکخواه و خداترس و سالم که به مردم کمک می‌کرد. گله و رمه فراوان داشت، اینقدری که هیچ کس نیازی به فرآورده‌های اونها نداشت. دستور داده بود هر کسی هر میزان که از شیر و پشم گوسفندان میخواد بهره بگیره و هیچ بهایی هم بابتش نپردازه. به شیران کسی را که بودی نیاز، بدان خواست دست بردی فراز. مرداس تازی پسری داشت درست نقطه مقابل پدر. هیچ مهر و محبتی به کسی نداشت. نام اون ضحاک بود. دلیر و سبکسار و ناپاک بود. تا در سحرگاهی ابلیس در ردای مردی درستکار و نیکخو پیش ضحاک اومد و اونقدر شیرین سخن گفت که دل ضحاک از خوبی و نیکی دورتر و دورتر شد. ابلیس که فهمید ضحاک به سمت بدی مایل شده و آماده است، شروع کرد به تعریف کردن داستانهای شنیدنی در به گوش ضحاک. مدام سخنان دلنشین گفت تا ضحاک که مغزی خالی از دانش داشت به فرمان ابلیس در اومد. در این دنیای پهناور راز رمزهای بسیاری هست که جز من هیچ کس به اون آگاهی نداره. اما ضحاک، تو به نظر جوان شایسته‌ای میای. درون تو سرمایه‌ای میبینم که تاب و تحمل این اسرار رو داره. چرا اینقدر صبر میکنی؟ اگر من اینطور که میگی شایستم، پس این رازها رو به من بگو. این اسرار رو به من آموزش بده. میآموزم. اما اول با من پیمان کن و عهد ببند که اسرار رو به هیچ کس نمیگی و ریز و درشت اون چه رو به تو میگم اجرا میکنی. ضحاک سوگند خورد و با ابلیس پیمان بست. ای ضحاک، چرا باید کسی جز تو حاکم این جهان پهناور باشه؟ پدرت سال خورده و پیره، اما به این زودیا قصد مردن نداره. از من بشنو که جای مرداس مال توه. حالا که با من سوگند خوردی میگم تو باید شاه این جهان باشی. این پدر پیر دیگه به درد زندگی هم نمیخوره، چه برسه به شاهی. ضحاک از اینکه خون پدرش رو بریزه قلبش به درد اومد. نه، این سزاوار پدرم نیست. با من سخن دیگه‌ای بگو. ضحاک، اینو خوب آویزه گوشت کن.
اگر از عهد و پیمانی که بستی برگردی، سوگندی که بستی مثل زنجیری به گردنت خواهد بود. ابلیس اونقدر گفت تا سر مرد تازی به دام آورید. چنان شد که فرمان او برگزید. مرداس شاه تازی داخل کاخش باغ زیبایی داشت. پر بود از انواع گل و درخت‌های بهاری. عادت شبانش هم این بود که قبل از خواب نیمه های شب به بوستانش بره و ساعتها خدا رو نیایش کنه و برای اینکه کسی رو وادار به بیدار موندن نکنه هیچ چراغدار و نگهبانی رو همراه خودش نمی برد و توی تاریکی و با نور مهتاب به بوستانش می رفت. ابلیس که خیالش از بابت فرمانبرداری ضحاک راحت شده بود، یک شب از همین شبها که مرداس قصد رفتن به بوستان رو کرد به همراه ضحاک پسرش به بوستان رفت و با کمک هم شروع به کندن چاهی عمیق کردن و داخلش رو از سنگ و هر چیز برنده‌ای پر کردن. بعد هم با علف‌ها و شاخه‌های درخت درب چاه رو پوشوندن تا مرداس متوجه وجود چاه نشه. شب که به نیمه رسید، مرداس طبق عادت هر شب بدون چراغ در حضور مهتاب با صدای چهچه مرغ خوشخوان و عطر گلهای بوستان وارد باغ شد. میخواست به سمت حوضش بره تا بتونه سر و بدنش رو بشوره که یک باره زیر پاهاش خالی شد و به قعر چاه افتاد و بعد از ناله کوتاهی مرد. به خون پدر گشت هم داستان، ز دانا شنیدم من این داستان، که فرزند بدگر شود نر شیر، به خون پدر هم نباشد دلیر. مگر در نهانش سخن دیگر است، پژوهنده را راز با مادر است. فرومای ضحاک بیدادگر، بدین چاره بگرفت جای پدر. به سر برنهاد افسر تازیان، بر ایشان ببخشید سود و زیان. با نقشه ابلیس مرداس کشته شد و ضحاک جای پدرش رو گرفت. ابلیس که خبر داشت ضحاک سر از حرفش بر نمیتابه، با نقشه دیگه‌ای سراغ ضحاک اومد. یک روز که ضحاک روی تخت شاهی نشسته بود، دید که جوانی زیبا، خوش سخن و اهل بزم وارد ایوانش شد. ضحاک پرسید: ای جوان، تو کیستی؟ اگر در خور باشم و من رو قابل بدونید، خالیگرم، یعنی آشپزی میکنم. غذاهایی برای شاه میپزم که تا به امروز هرگز نخوردن. اینقدر گفت که ضحاک شیفته هنر آشپزی اون شد و کلید خورشخانه رو به جوان داد. در اون زمان به جز نون چیز دیگه ای رو نمی پختن، نه گوشت، نه تخم مرغ و نه پختنی های دیگه. نون رو با هر چیزی که از طبیعت به دست می اومد می خوردن. ابلیس کشتن حیوانات رو به ضحاک آموخت. خوردن گوشت رو باب کرد. اول هم از زرده تخم مرغ برای ضحاک املتی خوردنی آماده کرد و یواش یواش از گوشت هر مرغ و 4 پایی براش خورش پخت و با خون حیوانات ضحاک رو پروروند. ضحاک هم که طعم گوشت به دهانش مزه کرده بود، از همه اونها میخورد و به آشپز آفرین میگفت. مرد آشپز که کسی جز خود ابلیس یا شاگرد اون نبود گفت: ای شاه، فردا براتون خورشی میپزم که تمام بدنتون پرورش پیدا کنه. چون این گفت ابلیس نیرنگ ساز که شادان زیهی شاه گردن فراز، که فردات از آن گونه سازم خورش، که از او باشدت سر به سر پرورش. برفت و همه شب سگالش گرفت، که فرداز خوردن چه سازد شگفت. خورش هاز کپک و تذرو سپید، بسازید و آمد دلی پر امید. شه تازیان چون بنان دست برد، سر کم خرد مهر او را سپرد. 3 روز خان را به مرغ و بره، بیاراستش گونه گون یک سره. به روز 4 چو بنهاد خان، خورش ساخت از پشت گاو جوان. بدو اندرون زعفران و گلاب، همان سال خورده می و مشک ناب. چو ضحاک دست اندر آورد و خورد، شگفت آمدش زان هوشیوار مرد. بدو گفت: بنگر که از آرزوی، چه خواهی بگو با من ای نیک خوی. خورشگر بدو گفت: که ای پادشاه،
همیشه بزی شاد و فرمان روا. مرا دل سراسر پر از مهر توست، همه توشه جانم از چهر توست. یکی حاجت هستم به نزدیک شاه، و اگرچه مرا نیست این پایگاه. که فرمان دهد تا سر کتف اوی، ببوسم بدو برنهم چشم و روی. اون شب رو ابلیس به اندیشه ساختن نان و خورش فردا بود که چجوری ضحاک رو بیش از پیش به گوشت و جادویی که به سر داشت پابند کنه. بالاخره از کپک و قرقاول و مرغ‌های دیگه سفره رنگی برای ضحاک پهن کرد. روز دیگه رسید و سفره رو با گوشت مرغ و بره پر رنگ و بو کرد. روز چهارم از پشت گوساله همراه با زعفرون و گلاب و شراب کهنه و مشکناب بهترین خورشتی که میشناخت رو ساخت. ضحاک از خورش که خورد دل و هوشش رو به آشپز سپرد و گفت: چه آرزویی در سینه داری که من اون رو برای تو برآورده کنم؟ هرچی میخوای از من بخواه آشپز. اهریمن که به صورت آشپز نزد ضحاک اومده بود گفت: ای شاه، همیشه دلشاد باشی. دل من از مهر تو پر شده، اما حاجتی دارم. اگرچه که اون درجه رو ندارم که در پیشگاه تو آرزویی بکنم، اما در دلم هست که تو اجازه بدی تا کتفهات رو ببوسم و سر و چشمم رو به کتفهای تو بمالم. این بزرگترین افتخار برای منه. ضحاک تا که خواسته جوان رو شنید به خودش مغرورتر شد. پیش بیا ای مرد، پیش بیا و کتف من رو ببوس تا نام تو در جهان بلند آوازه بشه. اهریمن که دلشاد شده بود جلو رفت و کتفهای ضحاک رو بوسید. چو بوسید شدن در زمین ناپدید، کسان در جهانین شگفتی ندید. اهریمن وقتی که کارش رو انجام داد یک بار از نظرها غایب شد. چند روزی نگذشته بود که از بوسگاه اهریمن 2 مار سیاه بیرون اومدن. ضحاک در به دنبال چاره‌ای بود. مارها روز به روز بزرگتر می شدن و امون ضحاک رو بریده بودن، تا اینکه در نهایت دستور داد هر 2 مار رو از ریشه ببرن. مارها رو که بریدن، ضحاک نفسی کشید و خوشحال به بارگاهش برگشت. اما هنوز مدت زیادی نگذشته بود که از همون ریشه قبلی روی کتفهای ضحاک 2 مار سیاه دوباره رشد کردن. حالا دیگه خبر مارهای دوش ضحاک بین همه مردم پخش شده بود. مردم افسانه ها می گفتن و رعب و وحشت همه جا رو فرا گرفته بود. ضحاک دستور داد تا همه دانایان و پزشکان جمع شدن و روزها از اونها مشورت گرفت. داروهای مختلف ساختند، اما در نهایت مران درد را چاره نشناختند. رنج و گرفتاری ضحاک روز به روز بیشتر می شد. داخل هر شهری به دنبال پزشک و راه چاره‌ای بود، تا اینکه روزی بهش گفتن دانایی تازه به شهر اومده و برای بیمارها و جادو شده ها معجزه میکنه. ضحاک روحش هم خبر نداشت که ابلیس دوباره در چهره دیگه براش نقشه تازه کشیده. ابلیس این بار لباس پزشک ها رو پوشید و با دانایی تمام به ایوان ضحاک اومد. ای شاه، آنچه بر دوش تو رویده ماران هستند و بریدنشون هم بیفایده است. برای رها شدن از شرشون باید به اونها غذا بدی تا به آرامی بخورند و بلای جانت نشن. تنها چاره برای درد تو همینه. اما غذای این مارها مثل باقی مارها نیست. جز مغز سر مردم چیز دیگه ای اونها رو به آرامش نمیرسونه. دستور بده روزی 2 مرد جوان رو بکشن و مغز سرشون رو برای این مارها بیارن. به دستور ابلیس ضحاک هر روز همین کار رو میکرد. اما برگردیم به داستان جمشید. گفتیم 23 سال نیایش رو فراموش کرد. فر ایزدی روز به روز از جمشید دور میشد و مردم و سپاهش ازش فاصله میگرفتن. نقطه نقطه ایران هر کسی به طمع تخت شاهی دست به آشوب میزد، تا کم کم سپاه ایران از جمشید بریدن و به ضحاک رو آوردن. ضحاک هم لشکری بزرگ از ایرانیان و تازیان جمع کرد و به سمت کاخ جمشید حرکت کرد. جمشید تخت و کلاهش رو برای ضحاک گذاشت و 100 سال از چشم مردم دور شد. به سرزمین‌های مختلفی میرفت،
از هر جا که میشناختنش به جای دیگه‌ای میرفت تا سال 100 نزدیک دریای چین جاسوسی جمشید رو دید و خبر برای ضحاک آورد که پادشاه، مژده بده که جمشید رو یافتم. ضحاک به دنبال جمشید شتافت و وقتی که پیداش کرد امونش نداد و جمشید رو با اره از وسط دو نیمه کرد. چون این است کیهان ناپایدار، تو در وی به جز تخم نیکی مکار. ضحاک 1000 سال پادشاهی کرد. در دوران ضحاک نیکی و فرزانگی نابود شد. مردم در پنهان راستی می کردن و اگر کسی نیکی می کرد داستانش رو به راز می گفتن. دیوهایی که طهمورث به بند کشیده بود از بند آزاد شده بودن و برای خودشون قدرت نمایی می کردن. جادوگری باب شده بود و جادوان قدرت گرفته بودن. ضحاک حالا دیگه جمشید رو کشته بود و تخت پادشاهیش رو تصاحب کرده بود. اما فقط به این قانع نشد و دختران جمشید شهرناز و ارنواز رو هم دستور داد تا به ایوان پادشاهی بیارن و اونها رو به عقد خودش در آورد. روایات مختلفی در رابطه با شهرناز و ارنواز هست. در برخی روایات شهرناز و ارنواز دختران جمشیدن و در برخی از روایات دیگه خواهران جمشید. اما ضحاک اونها رو روز به روز به سمت بدخویی و جادوگری آموزش میداد. نفس مردم از ترس گره خورده بود. به پروردشان از ره جادویی بیاموختشان کژی و بدخویی. ندانست خود جز بد آموختن، جز از غارت و کشتن و سوختن. دیگه همه میدونستن که هر شب 2 مرد جوان داخل شهر دزدیده میشن. کم کم مشخص شد که هر شب 2 مرد رو به ایوان ضحاک میبرن، سر میبرن و مغز سرشون رو به مارهای روی دوش ضحاک میدن. اما هیچ کس جرأت حرف زدن و اعتراض نداشت. شب که میرسید همه مردم با ترس قدم بر میداشتن. هر مرد جوانی به انتظار شبی بود که سربازها بدزدنش و در خورشخانه ضحاک سرش رو ببرن. القصه روزی از روزها 2 مرد پارسا به نام ارمایل و گرمایل نشسته بودن و مشغول صحبت کردن بودن. از این روزگار تلخ از ظلم ضحاک سخن می گفتن. هر روز زنانی رو می دیدن که زار و گریان در کوچه و آبادی به دنبال مردها و جوانانشون که به دست سربازان ضحاک کشته می شدن می دویدن. یکی از این 2 مرد به اون یکی گفت اگه بتونیم به عنوان آشپز به کاخ ضحاک وارد بشیم شاید بتونیم هر شب یکی از جوانهایی که میارن رو نجات بدیم. اونها با هر تلاشی بود خودشون رو بالاخره وارد کاخ ضحاک کردن و بعد از کلی هنرنمایی و ساخت خورش بالاخره آشپزخانه شخصی ضحاک رو دست گرفتن. شب که میشد سربازها 2 جوان بخت برگشته رو که براشون هم فرقی نمی کرد از بزرگان و اشرافیان بودن یا از مردم عادی با دست و پای بسته می آوردن و از بالا داخل آشپزخونه می انداختن. ارمایل و گرمایل هم سریع دست و پاشون رو باز می کردن و به ناچار یکیشون رو سر می بریدن و به جای مغز اون یکی مغز گوسفند می ریختن و خورش می ساختن. اما اون جوونی که بختش بلند بود و نجات پیدا می کرد رو بهش توشی راهی می دادن و می فرستادنش به سمت کوه و می گفتن از این به بعد باید داخل کوه زندگی کنی. دیگه به شهر بر نگرد که اگر تو رو پیدا کنن هم ما رو می کشن و هم خودت رو سر می برن. به این ترتیب ارمایل و گرمایل هر ماه 30 جوان رو نجات می دادن و به کوه می فرستادن. زمان زیادی نگذشت که ساکنین کوه تعدادشون به 200 نفر رسید. ارمایل و گرمایل تعدادی بز و گوسفند براشون به کوهستان فرستادن تا اونها هم بتونن داخل کوه به زندگیشون ادامه بدن. 40 سال از پادشاهی ضحاک مانده بود. شبی از شبها در ایوان شاهی کنار ارنواز خوابیده بود که در خواب دید 3 مرد جنگی، 2 نفرشون بزرگتر و یکیشون کوچکتر وارد ایوان شاهی شدن. مرد کم سالتر که گرز گاوسری به دست داشت به نزدیک ضحاک اومد و با اون گرز به سر ضحاک کوبید و پای ضحاک رو با چرم و دستانش رو با زه کمان بست و هر 3 ضحاک رو به کوه دماوند بردن
و کشان تا بالای کوه به دنبال خودشون کشیدن. ضحاک که در خواب مرگ خودش رو دیده بود با آنچنان فریادی از خواب پرید که کاخ 100 ستونش به لرزه در اومد. ارنواز که شگفت زده شده بود از ضحاک پرسید: ای شاه، تو که آرام خوابیده بودی، چرا با این پریشانی از خواب پریدی؟ چرا ترسانی؟ اون چه در خواب دیدم شگفت انگیز بود. اگر بگم چی دیدم از جان من ناامید میشی. به من بگو، شاید بتونم چاره‌ای بکنم. ضحاک تمام اون چه رو دیده بود برای ارنواز تعریف کرد. همین حالا دستور بده از تمام سرزمینت اخترشناسان و موبدان و دانایان رو به کاخ بیارن و اون چه در خواب دیدی رو برای اونها هم باز بگو. اونها به تو میگن اون 3 نفری که در خواب دیدی دیون، پریان یا انسان. وقتی این رو فهمیدی میتونی براش چاره‌ای پیدا کنی. ضحاک دستور داد تا همه دانایان کشور رو جمع کردن و وقتی همه به کاخ ضحاک اومدن اون چه رو در خواب دیده بود تعریف کرد و از اونها خواست تا خواب رو تعبیر کنن تا بفهمه کی خواهد مرد و جانشینش کیه. اخترشناسان و موبدان به گردش ستارگان نگاه کردند و پرده از راز خواب ضحاک برداشتن. اما مگه کسی جرأت میکرد حقیقت رو به ضحاک بگه؟ همه از ترس جانشون تا 3 روز که داخل کاخ بودن هیچ نگفتن، تا روز 4 که ضحاک فریاد زد: یا حقیقت رو به من میگین یا تک تکتون رو زنده به دار میکنم. میون جمع دانایان موبدی بود به اسم زیرک که خیلی هم بیباک بود. زیرک جلو اومد و گفت: ای شاه، غرور رو از سرت بیرون کن که هر کسی برای مرگ به این جهان میاد. پیش از تو شاهان فراوانی بودن، چون روزگارشون به سر اومد مردن. اون که قبل از تو شاه بود تو بر جاش نشستی. بدون کسی به نام فریدون به این جهان میاد که تاج و تخت تو رو زیر و زبر خواهد کرد. اما اون جوون هنوز از مادر زاده نشده. وقتی به دنیا بیاد و به سن مردی برسه با گرز به سرت میکوبه، تو رو به بند میکشه و به گوچه خیابان کشان به دنبال خودش میبره. چرا من رو به بند میکشه؟ چه کینه‌ای با من داره؟ تو دایه اون جوون که گاوی مهربونه رو میکشی. به همین دلیل اون سر گرزش رو به شکل گاو درست میکنه و به سراغت میاد. ضحاک تا پیشبینی موبد رو شنید بیهوش شد و از تخت به زمین افتاد. زیرک هم از این فرصت استفاده کرد و از کاخ ضحاک به در رفت. چند سالی گذشت و فریدون به دنیا اومد. اون جایی که فریدون زندگی می کرد گاوی بود به اسم برمایه یا پرمایه. اون گاو با فریدون رام شد. گاوی بود بزرگ، هوشیار و شیرا. فریدون از شیر اون گاو زندگی می کرد. در تمام این سالها هم ضحاک کل ایران رو عقب فریدون می گشت. گرچه فریدون اسم پدر خودش رو نمیدونست، اما اسم پدرش آبتین و اسم مادرش فرانک بود. وقتی به فرانک خبر رسید که ضحاک در به دنبال فریدونه، مادر فریدون رو برداشت و از ترس ضحاک به صحرا برد و بچه رو به برمایه یا پرمایه سپرد. 3 سال تمام برمایه فریدون رو شیر داد و حفاظت کرد. ضحاک که از پیدا کردن فریدون هنوز ناامید نشده بود، کل دنیا رو میگشت تا بلکه فریدون رو به چنگ بیاره. فرانک به ناچار فریدون رو برد و به مردی در کوه که مورد اعتمادش بود سپرد. در همون زمان جاسوس‌ها جای پرمایه و فریدون رو به ضحاک خبر دادن و گفتن پرمایه داخل فلان مرغزار میچره. ضحاک مثل دیوانه ها خودش رو به مرغزار رسوند. اول گاو رو کشت و به خیال کشتن فریدون به خونه فرانک رفت، اما خونه خالی بود، چرا که فریدون به کوه رفته بود. پس ضحاک دستور داد تمام خانه فرانک رو به آتش بکشن تا هیچ اثری از اون باقی نمونه. فریدون تا 16 سالگی داخل البرز کوه بود. وقتی به 16 رسید از کوه پایین اومد و به سراغ مادرش رفت و گفت: مادر، من دیگه 16 سالمه. از این که بین همسن و سالام نوم و نشون پدرم رو نمیدونم خجالت میکشم. تو به من بگو پدرم کیه که وقتی ازم میپرسن من هم جوابی داشته باشم. پسرم، اسم پدر تو آبتینه.
پدرت از نژاد طهمورث دیو بنده. خون پادشاهی داخل رگای توه. اخترشناسا به ضحاک گفته بودن که برهم زننده پادشاهی تو جوونی به اسم فریدونه. ضحاک خونه به خونه پی تو میگشت. برای همین من تو رو پنهون کردم و اسم پدرت رو آشکار نکردم تا ضحاک به نشونی پدرت تو رو پیدا نکنه. اما آبتین جوان بود که مرد، یا بهتره بگم کشته شد. قصه اینه که بر روی دوشهای ضحاک 2 مار وجود دارن که از مغز سر آدما تغذیه میکنن. پدر جزو کسایی بود که کشتنشو از مغز سرش برای مارهای ضحاک خورش ساختن. وقتی این اتفاق شوم افتاد، من تو رو برداشتم و به سمت بیشه فرار کردم. داخل اون بیشه چشمم به گاوی خورد که تا به اون روز ندیده بودم. چرم تنش پر از نقش و نگار بود. از باقی گاوها بزرگتر و شیراتر بود. از نگهبان گاو خواستم تا تو رو از پستان اون گاو شیر بده. برمایه به تو مهربان شد و 3 سال تمام بهت شیر داد و ازت مراقبت کرد تا اینکه جاسوسای ضحاک از وجود گاو باخبر شدن و ضحاک مثل دیوانه ها به اون بیشه اومد و پرمایه رو کشت. پرمایه که کشته شد، من تو رو برداشتم و فرار کردم تا امروز که به اینجا رسیدی. مادر، حتی یه لحظه برای جنگیدن با ضحاک و از میون بردنش صبر نمی کنم. ضحاک رو دست کم نگیر. اگر اراده کنه از هر کشوری 100,000 سرباز به جنگ تو میان. صبر پیشه کن پسرم. به فرمان یزدان پاک برارم ز ایوان ضحاک خاک. فریدون این رو گفت و به فکر رزم آخر شد. از سمت دیگه ضحاک دیگه مطمئن بود فریدون به سن رشد رسید و احساس خطر کرد. به درباریانش گفت بیایید تا عهدنامه‌ای بنویسیم و تمام شما بزرگان بر اون گواه باشید و امضا کنید که من ضحاک تازی در ایران شهر و باقی سرزمین‌ها جز تخم نیکی نکاشتم، تا اگر روزی اون دشمن پنهان پیدا شد همه به راستی و درستی من گواه باشن. درباریان و بزرگان از ترس جانشون همه گفته‌های ضحاک رو پذیرفتن و گواهی تهیه و امضا شد که یک باره از بیرون درگاه ضحاک صدای فریاد بلندی سر به فلک کشید. ضحاک گفت کیه که داد میزنه؟ پیش بیاریدش. مرد جلو اومد و با 2 دست به سرش زد و فریاد کرد بده داد من کامدستم دوان، همین نالم از تو برنج روان. ای شاه، از تو دادم رو میخوام. اگر عادل و دادگر هستی داد من رو هم بده. اگر تو دادگری چرا باید فرزند من رو ازم بگیری؟ ای شاه، به من رحم کن که هر زمان جگر من از تو میسوزه. مگر من با تو چی کار کردم؟ مگه تو محبت پدر و فرزند رو نمیدونی؟ تمام پسرهای من به دست تو کشته شدن. حالا آخرین اونها هم به چنگ سربازان توه. به جوانی اون و پیری من رحم کن. اگر از حرف هم بوی از دروغ به مشامت میرسه من رو بکش. اما اگر بیگناهم و حرف حساب میزنم این بهانه جویی ها دیگه برای چیه؟ من دیگه فرزندی ندارم، همه رو برای تو کشتن. یکی بی زبان مرد آهنگرم، ز شاه آتش آید همی بر سرم. اگر 7 کشور به شاهی تو راست، چرا رنج و سختیت از بهر ماست؟ ضحاک از شنیدن حرفهای کاوه آهنگر که عادت به شنیدنشون هم نداشت از پاسخ دادن باز موند و دستور داد تا پسر کاوه رو آزاد کنن و به زبان از اون دلجویی کنن. و بعد به کاوه رو کرد و گفت حالا که دادگری من رو دیدی این نوشته رو گواهی و امضا کن. کاوه اون رو خوند و رو به درباریان کرد و گفت ای بزرگان، ای درباریون، شما از مهر خدا بریدید. شما به همراه شاهتون همه روونه دوزخ میشین. من به این محضر گواهی نمیدم و ای ضحاک، از خشم تو هم باکی ندارم. بعد هم از جا بلند شد و عهدنامه رو پاره کرد و به همراه پسرش از ایوان شاه بیرون رفت. بعد از بیرون رفتن کاوه همه درباریان زیر گوش ضحاک خوندن که چرا گذاشتی به تو درشتی کنه و اون حتما به راه فریدون میره. ضحاک که تازه به خودش اومده بود به اونها گفت وقتی صدای فریادهای کاوه رو
نمیدونم چی پیش میاد که راز سپهر رو کسی نمیدونه. خب بگیم از کاوه آهنگر که وقتی از ایوان شاه به کوچه و خیابان اومد با صدای بلند فریاد کشید و مردم رو به عدل و داد دعوت کرد. مردم کوچه و بازار که صداش رو شنیدن دورش جمع شدن و کاوه هم سراغ مغازش رفت و اون چرم آهنگری که موقع کار به کمر میبست رو به سر نیزه کرد و در پی اون همه بازار دگرگون شد. این بود اپیزود دوم روایت شاهنامه به نثر. امیدوارم که از شنیدنش لذت برده باشید. یادتون نره که حتما نظراتتون رو با ما به اشتراک بگذارید و همینطور اگر تمایل دارید به پادکست خودتون کمکی بکنید میتونید از طریق لینکی که در توضیحات هر اپیزود هست از ما حمایت مالی بکنید. تا قصه بعدی، خدا نگهدارتون.